سلام، من ابراهیمم و داخل این ویدیو قرار با هم دیگه 16 تا عبارت یا همون بهتر بگیم اصطلاح با کلمه میک بررسی بکنیم. 16 تا عبارتی که درشون میک به کار رفته و حالا با هم دیگه متفاوتن و معانی مختلف در جای زبان انگلیسی دارن. پس با من تا آخر این ویدیو همراه باشید. اگر علاقه‌مند به یادگیری زبان انگلیسی هستید و به پادکست های زبان انگلیسی با زیرنویس فارسی و ترجمه فارسی علاقه‌مندید، حتما کانال من رو سابسکرایب داشته باشید و هر پیشنهادی، انتقادی و یا هر سوالی بود داخل باکس کامنت از من بپرسید. من حتما به اونها پاسخ خواهم داد. Let's get this thing started. Number 1. Make a comparison. Make a comparison. یعنی یک مقایسه ایجاد کردن. comparison یعنی مقایسه، قیاس، و make یعنی ایجاد کردن. به این مثال توجه کنید. Using the internet is an easy way of making comparison between the prices. یعنی چی؟ یعنی یکی از آسون ترین راه ها برای مقایسه قیمت ها با هم دیگه استفاده از اینترنته. Using the internet. Make sense. Make sense در حالت کلی به معنای یک مسئله، یک ایده، یک نقشه، یک پلن یا هر چیزی که مفهوم داشته باشه، چیزی که مثلا شما مفهومش رو بفهمید، چیزی که بتونید درکش کنید. حالا اگر اون رو نتونید شما درک کنید، ما میگیم که it doesn't make sense. به این مثال دقت کنید. Her idea doesn't make any sense. Her idea doesn't make any sense. یعنی چی؟ یعنی ایدهش هیچ مفهومی نداره، هیچ درکی ما نمیتونیم از ایده اون خانم دریافت بکنیم. و حالا عکس این قضیه هم صادقه دیگه، یعنی که اگر یک ایده‌ای باشه، یک پلن یا یک هر چیزی باشه که بتونیم درکش بکنیم و بفهمیمش، میگیم it makes sense. It makes sense. Make a mistake. Make a mistake. خب اینو که همتون میدونید mistake به معنی اشتباه، به make هم یعنی اشتباه کردن. اما من میخوام این وسط به شما یک قید یاد بدم که خیلی خوبه. For example, make a terrible mistake. یه اشتباه خیلی افتضاح. یا مثلا make an expensive mistake. یه اشتباه خیلی گرانبها. به این مثال توجه بکنید. Al-Qaeda made an expensive mistake by attacking the US soil. Al-Qaeda made an expensive mistake by attacking the US soil. یعنی القاعده با حمله کردن به خاک آمریکا یک اشتباه گرانبها رو انجام داد. An expensive mistake. یک اشتباهی که واسه خیلی گرون تموم شد. Make someone to do something. یعنی چی؟ یعنی یک فردی رو مجبور بکنی شما یک کاری انجام بده. To force someone. Force هم به معنی اجبار کردن کسیه. به این مثال دقت کنید. We made John to buy that house over the river. We made John to buy that house over the river. یعنی ما جان رو مجبور کردیم که اون خونه، حالا اون طرف رودخونه رو خریداری بکنه. Make something difficult, easy or possible. Social media has made the communication very fast. پس make something difficult یا make هر چیزی possible به معنی این هست. شما اون make رو در نظر میگیرید، اون کلمه‌ای که بعدش هم به کار گرفته شده در نظر. مثلا اینجا اگه possible هست یعنی ممکنه، یعنی چیزی کاری رو شما ممکن بکنید. make it در اینجا به معنی موفق شدن در انجام یک کاری، یک کاری رو شما موفق شدی انجامش بدید. به این مثال دقت بکنید. Well, with these workers you have, you'll never make it. With these workers you have, you'll never make it. یعنی چی؟ یعنی با این کارگرایی که داری هیچ وقت نمیتونی موفق باشی. You'll never make it. یه مثال دیگه هم بزنم، شاید اینو تو فیلم‌ها و بازی رایانه‌ای بیشتر دیده باشید. مثلا یک فردی با یک کسی دیگه قرار داره و زنگ میزنه به اون فرد. Hello John, I can't make it, sorry. Or you made it, congratulations. یعنی رسیدن، یعنی سر اون قول موندن. مثلا قول میتونه هر چیزی باشه دیگه. مثلا قول داده که توی قرار حاضر باشه، اومده سر قرار. He made it, she couldn't make it. نتونسته بیاد. Make a progress یعنی پیشرفت کردن در یک کاری. Progress هم که حالا اون بازی زمانی بیشتر مطرحه. Progress یعنی اون بازی زمانی که شما یک کاری رو شروع میکنی تا اون کار به اتمام برسه، به اون بازی زمانی میگن progress. And make a progress یعنی پیشرفت کردن. بیشتر توی اون مسیر به قولی هدفتون حرکت کردن. Make a progress. به این مثال توجه بکنید. I made a very little progress at studying. I made a very little progress at studying. میگه چی؟ میگه که من پیشرفت خیلی کمی
داخل درس خوندن داشتم. I made a very little progress in studying. Make friends and make enemies. یعنی دوست پیدا کردن و دشمن تراشیدن. به این مثال هم توجه کنید، خیلی قشنگه. Always focus on make friends, not make enemies. Always focus on make friends, not enemies. میگه چی؟ میگه همیشه always تمرکزت رو این باشه که توجهت به این باشه که دوست بیشتر پیدا کنه، نه که دشمن بتراشی. Make up mind یعنی تصمیمتو بگیر. این تصمیمتو بگیر یه طورایی، حالا make up mind با اون make your decision هم معنی هستن، دوتاشون رو میتونید استفاده بکنید، اما make up mind یه مقداری حالت صمیمانه تر و یه مقداری غیر رسمی تر داره. بهتون پیشنهاد میکنم تو جای رسمی make a decision استفاده کنید تا make up your mind. به این مثال برای make up your mind هم توجه داشته باشید که میگه چی؟ میگه come on make up your mind we got no time left. میگه بابا بجنب سریع تصمیمتو بگیر، هیچ زمان دیگه واسه اون باقی نمونده ها. Make the best of یعنی به نحو احسن از یک چیزی استفاده کردن. به این مثال خیلی توجه بکنید، راحت با این مثال متوجه میشید. Even though the Martinez family is having financial problems, they make the best of everything by enjoying the simple pleasure of life. Even though با این حال که the Martinez family is having financial problems، خانواده مارتینز یک سری مشکلات اقتصادی در حال حاضر دارن، they make the best of everything by enjoying the simple pleasure of life. از هر چیزی به نفع احسن استفاده میکنن. چه جوری؟ از لذت‌های خیلی ساده دنیا از چیزهای خیلی ساده دنیا لذت میبرن، اینجوری به نحو احسن از چیزهایی که دارن استفاده میکنن. خیلی متشکرم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. حتما این فکر کنم 15-16 تا موردی که بهتون گفتم رو تمرین کنید. من خیلی داخل انگلیسی زبان ها دیدم که اینها رو استفاده میکنن و از دونستنشون واسهتون خیلی واجبه. حتما نظرتون در مورد این ویدیو، هر سوالی که داشتید، پیشنهادی، هر چیزی داخل باکس کامنت این پایین برای من بنویسید. خوشحال بشم که این ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم فراموش نشه. تا ویدیو بعد، see you later.